مخاطبین امروز من کارمندان دونپایه کورپریشن آنوسی یهودی ایرانی هستند. اونهایی که در کارنامهشون سرکوب و جنایت دارند، اونهایی که با دولت ایرانی همکاری کردند، اونهایی که همه چیزشون رو برای ارباب در طبقه اخلاص گذاشتند. امروز ارباب ایرانی میخواهد چهره عوض کند. امروز ارباب ایرانی میخواهد روایت خود را عوض کند. شما اطلاعاتی ها، نیروهای امنیتی، کسانی که به خاطر 3 میلیون تومان 4 میلیون تومان وجود و شرافت و کرامت خودتون رو فروختید، کسانی که به واقع در تب توهم روایت شیعه یا روایت ایرانیگری با این کورپریشن یهود ساخته همکاری کردید، کسانی مثل احمد توسلیان، از اون نیروهای سپاهی معتقدی که فکر میکرد با تشیعی که دارد میخواهد بر این جهان اسلام تسلط پیدا بکنه و با این تشیع به جنگ امپریالیسم و صهیونیسم برود. تمام کسانی که تاریخ 100 ساله گذشته این کورپریشن ایرانی را ساختند. ما در برهه حساسی از تاریخ قرار داریم. شما مردمانی ساختید از این مردمان این سرزمین، مردمانی بی اراده، بی آرمان، بی ایدئال، مردمانی بی شناسنامه، مردمانی بی هویت. شما این ایرانی را که تئوریزه کردید و به صورت یک کورپریشن بر این جامعه سوار کردید، جهانی را درست کرد، جهان متعلق به این ایران. اگر از توهم 2500 ساله دست بردارید، از اون اجداد سرور هخامنشی دست بکشید که برای شما ثمره‌ای جز فقر، فحشا، سرکوب، بی اخلاقی، کثافت، اعدام، خاوران، تابستان 67 نداشت، این حال و روز مردم نبود. کارمندهای دونپایه کورپریشن ایرانی یهود آنوسی، شماهایی که فرزندانتون در این جامعه‌ای که شما ساختید برای حکامان خود فاسدند، شماهایی که خانوادتون در امنیت نیستن، زن و کودکتون در امنیت نیست، در روایت جدید دولت ایرانی هر آنچه را کتاب امروز داشتید برباد خواهد رفت. این جامعه‌ای رو که شما امروز می‌بینید محصول همکاری شما و توهم شما و بی اخلاقی شما و بی کرامتی شماست، در همکاری با این کورپریشن یهودی ایرانی. شما جامعه‌ای مسخ شده ساختید که این جامعه قدرت تحلیل خود را نداشت. این جامعه نتوانست برای خود نیروهای بازدارنده بیافریند. این جامعه از ارگانیسم طبیعی خود خارج شد و یک جامعه مصنوع یهود ساخته به کمک شما از آب درآمد. اگر امروز در جامعه ما یک رهبر انقلابی موجود نیست، نه به خاطر این است که کسانی در این سایز و این اندازه موجود نیستند، به خاطر این است که شما انحصار تریبون رو در اختیار دارید. با این مردمان متوهمی که ساخته اید براشون ارباب درست میکنید، آلترناتیو میسازید. شماها هستید که چهره‌های رو بولد میکنید، بزرگ میکنید برای روایت دیگر کورپریشن یهودی آنوسی. شمایی که تا قهقرای نابودی رفتید، اما امکان داره پدر باشید، امکان داره قوم و خیش و اقربا داشته باشید در این جامعه. فرزندان آینده شما رو مورد لعن و نفرین قرار میدن.
شما در ازای خورد استخوانی همه چیز را فروختید. ببینید، این داستان تغییر چهره دادن رو شماها به خوبی میدانید. من چشم امیدی به مردمی که شما در محاصره رسانه ها قرارشون دادید، در محاصره سلیبریتی ها و چهره های ورساخته قرارشون دادید ندارم و راپرین کردوار سر به خو نداشت. اما این مردم هیچ کی از خودش سوال نمیکنه. وقتی نوریزاد در فایلی که از زندان منتشر میکنه میگه که ایالات متحده آمریکا و دونالد ترامپ قاسم سلیمانی را برای بیت رهبری حذف کرد، چطور در این کشور 85 میلیونی یکی از خودش سوال نمیکنه پس تکلیف دشمنی 41 ساله دولت ایرانی جمهوری اسلامی با ایالات متحده آمریکا چه میشه؟ آقای دونالد ترامپ چرا بایستی قاسم سلیمانی رو برای خامنه ای بکشه؟ یا داستان روح الله زم و علی جوانمردی و تلویزیون های ریز و درشت سلطنت طلب و ایران شیک من و تو و وایس آف آمریکا و بی بی سی. محمد رضا حیاتی، برادران اطلاعاتی، برادران سپاهی، محمد رضا حیاتی تنها مجری تلویزیونی بود که در زمان حیات خمینی تحریش احمقانه شیعه‌گری انقلابی هم نداشت. صورتی کاملا تراشیده، صیقل داده، او در تلویزیون دولت انقلابی نوپای جمهوری اسلامی بلندگوی نظام حاکم و شخص آیت الله خمینی بود. شاید 40 سال پیش آدم میتونست باور کنه که کسانی مثل صادق قطبزاده ناگهان چرخشی درشون ایجاد بشه و بگن که خمینی کلاه برداره. اما آقای حیاتی، محمد رضا حیاتی، بعد از 41 سال با جامعه‌ای که شماها ساختید ناگهان چرخش داشته باشد و در برنامه‌ای فراموش بکند که ابی کیست و از ابی خوشش بیاد و بعد حالا در تلویزیون نوریزاد خبر آسیا در اختیارش بشه، تحلیل و برای خودشون یک خبرگزاری مستقل، آن هم در تلویزیون نوریزاد ایران فردا داشته باشن. اینها نه نشان از مردانگی اونهاست، نه نشان از انقلابیگری اونهاست، نه نشان از این است که اینها از ظلم به تنگ آمدند، از ویرانی و تخریب و نابودی به تنگ آمدند. نه، این نشان از این دارد که بیت رهبری و عمال سپاهی بیت رهبری و ارباب بزرگشان ایالات متحده آمریکا سودای تغییر صورتک حاکمیت را دارند. بسیاری از مهرهایی مثل شماها حذف خواهند شد. بسیاری از کسانی که ادعا می‌کردند کسی هستند حذف خواهند شد. این وسط مردم بی‌هویت شده، مردم فاقد هیچ ارزش اجتماعی، هیچ ارزش انسانی، فقط نظارگن خواهند بود و بها خواهند داد و سوت و کف زنان سناریوهای شما خواهند بود. یعنی در این سرزمین 85 میلیونی انسانی پیدا نمی شود از خودش سوال بکند شما در این سرزمینی که به قول واصلاف هاول آدماش در دروغ دارن زندگی میکنن نمیتونی یک نونوایی دایر کنی بدون اجازه برادران حفاظت اطلاعات سپاه؟ چگونه میتوانی در یک رسانه ضد نظام جمهوری اسلامی، آن هم فرد نوریزاد
متعلق به دستگاه جاسوسی عربستان سعودی و اسرائیل شرکت بکنه و مورد بازخواست هیچ کسی واقع نشه. چطور این حاشیه امن فقط برای کسانی مثل محمد رضا حیاتی و روح الله زم و آقای نوریزاد و نوریزاده ها ممکنه، برای مردم عادی ممکن نیست؟ چطوره که با این شامورتی بازی هایی که شما در میارید هیچ کسی طرح یک سوال جدی نمیکنه در این جامعه؟ چطوریه که تمام اپوزیسیون امروز فقط یک دشمن دارند، همه آخوند ستیزی میکنند، جمهوری اسلامی ستیزی میکنند، اما هیچ کسی از کارنامه سیاه کثیف کورپوریشن ایرانی در طی 100 سال گذشته داستانی رو نقل نمیکنه. این ایرانی که شما سنگش رو به سینه میزنی کجاست؟ این ایرانی بودن چه شکلی است؟ کو این مردمان ناسیونالیسم فرزند و کوروش حضورشان در آن جاهایی که شما بایستی میدیدید موجود نبود؟ شما امروز با این شامورتی بازی ها و کیس و سناریوهایی که میارید، از اون برنامه BBC تان گرفته که به دنبال احیا کردن نظام سلطنتی و پادشاهی است، تا این قرارداد چینی که تشبیه میکنید به عهدنامه گلستان و ترکمنچای، سعی در درست کردن ناسیونالیسم کذایی ایران متعفن دارید. شما اگر از هر چیزی تنفر میکنید، شما اگر از کمونیسم تنفر میکنید، به خاطر اینکه جهانی از این کمونیسم که متعلق بود به اتحاد جماهیر شوروی و کشورهای اروپای شرقی جهان کثیفی بود، جهان سرکوب بود، جهان انحصارات دولتی بود، سرمایه‌داری دولتی بود، به همین خاطره که شما میتونید اسب مراد رو بتازانید، وگرنه ایراد از مارکس نبود. نه، شمایی که امروز به خودتون جرأت میدید حمله میکنید به واسطه کارنامه و جهانی است که به این کمونیسم، مارکسیسم، لنینیسم متعلق است. شماهایی که امروز به اسلام میتازید، آن هم نه از نوع شیعیش، نه به علی ابن ابی طالب و فرزندانش، بلکه به محمد پیامبر اسلام میتازید، بلکه به مکه و مدینه میتازید، به خاطر این است میگویید جهان متعلق به این اسلام جهان کثیفی است. ما بررسی کنیم این جهان متعلق به دولت ایرانی شما چه شکلی بود. از آغاز تشکیل این کورپوریشن ایرانی چگونه جامعه‌ای بود، چگونه جهانی است، گزارش کنید. کی قرار است این ایرانی که شما ساخته اید مایه مباهات باشد و مردمانش کرور کرور از این سرزمین فرار نکنند؟ مردمان بی هویتش که نمیدونن کیان چی میخوان. کارنامه شما کارنامه توطئه است. کارنامه و جهان متعلق به ایران شما جهان توطئه است، جهان فقر است، جهان تزویر و چاپلوسی و ریاست، مردمان تقیه کن، مردمان بی شهامت، جهان استبداد است، جهان دار است، جهان تیرباران است، جهان تابستان 67 است. این اون جهان متعلق است به این ایران شما، جهانی است که امروز مردمان آن سرزمین همه دچار ناراحتی های شدید روح و روانی شدند. مردمانی فقیر، مردمانی بی اراده، مردمانی متوهم، مردمانی فاسد، مردمانی تنفروش، و این کار رو این ایران شما کرد.
شما با علم به اینه که این ایران و این ناسیونالیسم تقلبی این کورپوریشنیش هیچ قدرتی ندارد، از ترس از همپاشیدگی سیستم کورپوریشنی ایرانی تمام لطایف الحیلی که میدانید، تمام شعبده بازی که می توانید بکنید به کمک ارباب بزرگتان ایالات متحده آمریکا قرار است بر سر این جامعه سوار کنید. نوکران و ایادی شما، تمامی احزاب ریز و درشت و چهره‌های ریز و درشت اپوزیسیون، از احزاب برساخته کردی و بلوچی و ترکی و گیلکی و لوری گرفته تا احزاب برساخته سکولار دموکرات و جمهوری خواه و سلطنت طلب، همگی اقمار بیت رهبری زیر نظر ارباب بزرگ ایالات متحده آمریکا هستند. قرار است در این شامورتی بازی جدید و در این اجی مجی لا تردجی که دارید میکنید، اون شخص منتخب بیت رهبری را با چهره بزک شده دیگری تحت نام انقلابیگری مردم ایران به خورد این مردمان بی اراده مسخ شده نابود شده بدید که این مردمان در این توهم مثل توهم سال 57 گرفتار بشوند که انقلاب کردند، که مردمانی طرفدار دموکراسی بودند، طرفدار حقوق بشر بودند، مردمانی بسیار لطیف بودند که توانستند انقلاب کنند. اما اتمام حجت با شما که میدونید این مردم رو شماها برساختید، شما میدونید این مردم رو تغییر دادید، شما میدانید در فساد و نابودی این سرزمین و انسانهاش شرکت فعالانه و حضور فعالانه داشتید. داستان نابودی شماها یکان رقم خواهد خورد. شماهایی که تا دیروز نوکران علی خامنه ای و سیستم صهیونیستی یهودیش بودید، در این تغییر چهره دادن بایستی شما هم 180 درجه تغییر چهره بدهید. پاره بسیاری از شماها حذف خواهد شد تحت نام استقرار جدید. شماها تحت نام دشمن دموکراسی و سلطنت و ایران و اینها محاکمه خواهید شد تا این شخص نماینده جدید بر اریکه قدرت تکیه بزند. و شما خودتون این رو میدونید. شما این شامورتی بازی ها را میدانید. سخنرانی خامنه ای پیرامون نکردن مذاکرات و اینی که بهش دارن فشار میارن که وارد مذاکرات بشه با آقای دونالد ترامپ، چرا که دلار گرون شده، شیرازه اقتصادی داره از هم میپاچه، اینها بایستی برند و با آمریکا مذاکره بکنن و ایشون دلش نمیخواد با آمریکا مذاکره کنه. کی؟ آقای علی خامنه ای. تمام تلاش دولت ایرانی در این برهه برای نجات دونالد ترامپ، اربابش و پیروزیش رو دارید میبینید. این یک اتمام حجت با شماهایی که خودتون میدونید به هیچ چیزی اعتقاد ندارید. خودتون میدونید این شامورتی بازی ها همه برای ماسمالی کردن و مال کشی حکومت جدیده. حکومت جدید جانشین خامنه ای حکومتی خواهد بود از این کثیف‌تر، مردمانی خواهد ساخت از این بی اراده تر، از این بی کرامت تر و شماها در اینجا نقش دارید. تمام آنهایی که در توهم سربازان حسین یا کوروش گرفتار شدید، شماها یا به صورت قومی لور هستید یا لک هستید یا بلوچ هستید یا گیلکی هستید یا مازنی هستید. شماها سهم داشتید در سرزمین، در نابودی این سرزمین
ادامه بدید که با دستان خود نابودی مطلق خود را رقم خواهید زد. برادران سرداران سپاه، گردن کلفتای دزد، آقایان تریاکی، شما هم حذف میشید. نوبت شما هم خواهد رسید. این سیستم پوست اندازی میکنه، قربانی های کوچک میگیره، مهره های فاسد رو میگیره و سراغ شما هم میاد. میخواد بگه که کارنامه 41 ساله فساد و نابودی و دزدی و رانت رو از آن شماها بکنه و متعلق به شماها بکنه و تحت توهم انقلاب ساختگی مردم ایران توسط اپوزیسیون مورد تجاوز واقع شده بر ساخته نیروهای امنیتی با شماها تصفیه حساب خواهد کرد در رژیم آینده. اینه که چشم امیدی به انقلاب این مردم نیست، بلکه مثل سال 57 بابا امریکا شاه رو بر می‌داره، خمینی را بر اریکه قدرت می‌گذارد، پایه‌های قدرتش را تثبیت می‌کند، مردم سوت و کفزن زنده باد مرده باد گوی داخل خیابان بدون رهبریت، بدون داشتن سازماندهی انقلابی، بدون داشتن گفتمان انقلابی فکر میکنه با 4 تا قرائتوار اومدن تو خیابان و با کشته شدن چند نفر انقلاب کرده است. او با نپوشیدن روسری یا با برقراری روابط خارج از ازدواج جنسی یا با مصرف بیش از حد الکل در روز در پروسه دموکراسی و رهایی ایران شرکت کرده. شماها بودید مردم این گونه ساختید. شماها بودید آدم‌های چاپلوس، پول پرست، منفعت طلب، مصرفگرا، بی هویت. شماها ساختید مردمانی که دارای حافظه تاریخی نیستند. آدمی چیزی نیست به جز حافظهش، چیزی نیست به جز خاطراتش. اونی که آلزایمر میگیره عملا مرده است، چه برای خودش چه برای خانوادهش، زیرا که اون شخص رو خاطراتش معنی میکنه. مردمی که هیچ خاطره‌ای نداره، هیچ حافظه‌ای نداره، مردمی که بر پایه یک سری توهمات ایستاده، ثمرش رو شماها میبینید. ما امروز در این اروپا ایرانی هایی میبینیم که معلوم نیست پدر و مادرشون کیان، معلوم نیست به چه معتقدن، معلوم نیست کدام فرهنگ رو دارن، معلوم نیست از کجا آمدن. تنها چیزی که دارن یک زبان یدیش ساخته شده است به نام فارسی. شما مردمانی به غایت احمق ساختید، مردمانی به غایت احمقی که وقتی صحبت میکنن آدم از توهم اینها حالش بد میشه، آدم از نادانی و جهالت اینها حالش بد میشه. و شما ساختید این مردم رو. برادران اطلاعاتی حفاظت اطلاعات و وزارت اطلاعات، برادران امنیتی سپاهی و نیروهای انتظامی، این جامعه‌ای که شماها ساختید و دارید به طرفش 4 نعل میتازید، مکان امنی برای فرزندان فاسد شما نخواهد بود، نخواهد بود. فرزندان شما در امنیت در این جامعه متوهم زندگی نخواهند کرد. اگر یک ذره غیرت و انسانیت در وجودتون باشه، اگر پسمانده ای از خاطرات اجداد کردیتان در ذهنتان مانده باشه، در این بره اجازه نمیدید ارباب یهودی برای این سرزمین بار دیگری نقشش رو به اجرا بذاره و شماها در کمال سخافت، در کمال بی‌ارادگی، خودفروشی، مزدور بودن در ازای چندین میلیون تومان عاقبت این مردم رو و خودتون رو حراج کنید. شماها میدانید این مردم اراده ندارند، شماها میدانید این مردم فاسدند، شماها میدانید این مردم مسموم شدند با بمباران رسانه‌ای
عناصر شماها و ارباب بزرگ یهودی امریکاییتون، شماها این رو میدونید. خوبه در یه برهه‌ای یه تکونی به خودتون بدید، یه رجعتی به گذشته خودتون بکنید. اونایتون که حلال زاده بودن و از خانواده هایی اومدن که پدر و مادرشون مشخص بوده، روی سخنم با اون مولودان شهر نو نیست، با اون بی پدر و مادرهایی نیست که خانوادهشون نون نداشت به اینا بده و اینا طلبه شدن و آخوند شدن، مداح شدن. اونایی که پدر و مادرشون نون نداشت بهشون بده و رفتن پاسدار شدن، بسیجی شدن، به خاطر اینکه دستی بر سفره بکشن. روی سخنم با اونایی مثل احمد توسلیان که فکر میکردن و فکر میکنن اون تشیعی که علی شریعتی میخواست براشون بسازه، سوار بر موج انقلابیگری جهان، اون موقع جهانی که جنگ ویتنام بود، جنبش های آزادی خواهانه چپ ها بود در سراسر دنیا، اون هم میخواست با سوار کردن این ایده ها بر تشیع یک متن انقلابی بسازد و خروجیاش شد مثل امثال احمد توسلیان و کسانی از این دست. روی سخنم با اوناست که واقعا فکر میکنند، وظیفه داشتن کاری بکنند، وظیفه داشتن در مقابل ظلم بیستند و فکر میکردن این قرائت شیعی قرائت درستی بود و هنوزم در این دام افتادن و سوالات بسیاری دارن که نمیتونن پاسخ بدن و فکر میکنن که در این باطلاق فرو رفتن. تقابل شما با این پروژه و ایستادگی شما در مقابل این پروژه میتواند جامعه نابود شده رو هدایت بکند به سمت و سوی تقابل با طرح یهودی امریکایی جانشینی علی خامنه ای و تغییر چهره دادن نظام جمهوری اسلامی. اما مردمان مسخ شده، مردمان بی هویت، مردمان توهم زده کورپوریشن ایرانی، مردمانی که هیچ دفاعی نمیتوانند بکنند از اون سرزمینی که اسمش رو ایران میذارند، همون مردمانی که کرور کرور از اون سرزمین فرار میکنن و به هزار چهره در میان، اون مردمان هم بدانند شرکت اونها در این برهه در پروژه علی خامنه ای و ارباب امریکاییش و عناصر مختلفش روزگاری از این سیاه‌تر برای خودشون، برای سرزمین و برای خانواده هاشون در بر خواهد داشت. شماها مقصرید، شماها در بی اختیاری مقصرید، در بلاهت مقصرید، در حماقت مقصرید. شماها مقصرید که به دنبال دانایی نرفتید، به دنبال حقیقت نرفتید، به دنبال پرسشگری نرفتید، به دنبال سعادت نرفتید که شما سعادت را در نان دیدید و نان را در فروش خود دیدید، نه در انسان بودن، نه در اختیار داشتن، نه در آزاد بودن. شماها بایستی از خودتون بپرسید این ملیژک ها رو کیا براتون دارن درست میکنن؟ این قهرمانان مثل امثال محمد رضا حیاتی و روح الله زمان جوانمردی ها و نوریزاد ها و نوریزاده ها و سازگارا ها و اونهایی که امروز شماها رو محاصره کردن و مورد بمباران قرار میدن. باید فکر کنید، لحظه‌ای به خودتون بیایید و دچار این توهمی که در سال 57 شدید نشید. کافیست لحظه‌ای فکر کنی، تویی که رگ گردنت برای این ایران بیرون میزنه، باد میکنه، از خودت بپرسی داری از چیش دفاع میکنی؟ جهان متعلق به ایران چه شکلی است؟ یه تعریفی از این جهان متعلق به ایران بکن.
4 تا مصداق بیار، به جای اینکه به توهم متوسل بشی، به جای اینکه خودتو به تنبون کوروش بچسبونی، از این 100 سال گذشته‌ای که این ایران رو احیا کردید با امکانات و پول نفتی که داشتید، این جهان ایران چه شکلی است؟ مگر میشه در این سرزمین 85 میلیونی که شما مدعی هستید همه باسواد و مدرکدار و باهوش و نخبه و استنفوردی و صنعتی شریفی و دانشگاه آریا هستن، کسی نتونه یک مقاله 20 خطی در مورد عظمت این جهان ایرانی بنویسد؟ از این 100 سال گذشته به ما بگید این جهان ایرانی چه شکلی بود که شما هی میخواید بزکش کنید، هی وعده آینده میدید، در آینده بهتر میشود، با دموکراسی بهتر میشود، با سکولاریزم بهتر میشود، با سیستم های غربی بهتر میشود، سازگار بیاد خوشگلتر میشه. رضا پهلوی پسر محمد رضای پسر رضاخان پالانی بیاد بهتر میشه. چه بود این ایران شما؟ جهان متعلق به ایران شما چه شکلیه؟ به این میگن پرسش سیاسی. شما مردمان این سرزمین توان طرح یک پرسش نداشتی، رفتی آویزون تنبان کوروش هخامنشی شدی، در تب توهم امپراتوریت پارس هخامنشی به فاحشگی و اعتیاد و بیوجودی و بیکرامتی کشیده شدی. اگر در این وضعیت، در این برهه ما توان اینو نداشته باشیم که این جامعه رو جمع کنیم، اگر ما نتونیم این تغییر رو حاصل بکنیم، برای همیشه نابود خواهیم شد. شماها چرا منتظرید بی بی سی براتون رهبر بسازه؟ شماها چرا منتظرید وایس آف امریکا براتون آلترناتیو بسازه، ایران فردا براتون آلترناتیو بسازه، تلویزیون سلطنت طلب ها براتون آلترناتیو بسازه؟ شماها چرا توان ندارید به نام مردم یک بار در این تاریخ ظهور بکنید و نشان بدید اگر میخواهید آلترناتیو سازی هم بکنید، خودتان جریانی را بولد میکنید، خودتان به دنبال جریانی میروید، خودتان سرسپردگی خود رو به جریان انقلابی میدید. چرا منتظرید این جریان رو از صفحه تلویزیونی بی بی سی ببینید؟ از چهرهای تکراری که طی 40 سال گذشته اینها برای شماها ساختن، از محمد رضا حیاتی مجری تلویزیون تا آخوندزاده زم، تا شارلاتانهای ریز و درشت سپاهی بریده، اپوزیسیون بریده متمایل به حاکمیت، چرا منتظرید اینها براتون بسازند؟ شماهایی که در محاصره این رسانه ها قرار گرفتید، منیتی براتون باقی نمونده، ایندیویدویشنی براتون باقی نمونده، تصویری از خودتون ندارید، تعریفی از خودتون ندارید. شما 41 ساله ادعا میکنید دولت ایرانی با آمریکا می جنگه، با هم دشمنند، اما شما هیچ وقت ندیدید خیابان پاستور و جماران رو هواپیماهای آمریکایی با خاک یکسان کند، اما جلو چشمان شما کاخهای ریاست جمهوری صدام حسین با خاک یکسان شد. شما هیچ وقت ندیدید این ایالات متحده آمریکا قصد و آهنگ براندازی حاکمیت جمهوری اسلامی را بکند، اما صدام حسین رو در 2 هفته جمع کرد. چطور اینا برای شما سوال نمیشه؟ بعد چطور منتظری که ما این رو بپذیریم؟ راپارین کردوار و سربخو اجازه نمیده شما این رو به عنوان انقلاب مردمی به خورد مردم کردوار این سرزمین بدید. اجازه نمیده.
اجازه نمیده این توهم رو در ذهن انسانها بکنید که اونها انقلاب کردن. این اجازه رو نخواهد داد. اجازه نمیده که شما توهم و سراب آینده براشون بسازید و کرور این انسانها رو در جنگ‌های نیابتی به کشت بدید. این اجازه رو به شما نخواهد داد و به شماها اجازه نخواهد داد این سرزمین رو وارد چاله‌های و حفره‌های تاریک بکنید. نمیذاره. یک تریبون فیسبوکی ما خواب و خیال و خورد و خیال شما رو برهم زده. به همین خاطر ما امروز مخاطبینمون کارمندهای دونپایه کورپوریشن آنوسی یهود ایرانی بود و مردم، له شدگان همیشگی، بی ارادگان همیشگی، آنچه که واصلاو هاول در قدرت بی قدرتان به خوبی بحث کرد. شما مردم با قبول نکردن مسئولیت، با حل شدن در دروغ، با زندگی در دروغ، با افههای الکی و ژست‌های کذایی نابودی خود را خودتون رقم میزنید. تو میدونی که آدمی نبودی تو طول عمرت 1 ساعت فکر کنیم، طرح یک پرسش بکنیم. تو یک دنبال و رو متوهم بودی که بهترین راهی رو که برای زنده ماندن سراغ داشتیم در چاپلوسی و تزویر و ریا بود، در مقابل ارباب، در خودسانسوری بود، در توهم تعلق داشتن بر یک ملت متمدن به نام ملت ایرانی بود که خروجیش کارنامه 100 ساله جهان متعلق به ایرانیت بود. و اما اونایی که در سیستم قرار دارن، ایادی سیستمند، مهره های سیستمند، همین مهره، این داستان قدرت، همین مهره شما ها را حذف میکنه. برای تغییر چهره دادن احتیاج به حذف شما ها داره و آهسته آهسته سراغ تک به تک شما خواهد آمد. آخوندهای آنوسی شیعه بدانند شما هم از این دایره مستثنا نیستید، به سراغ شما هم خواهند آمد. فاز سوم این کورپوریشن آنوسی ایرانی خیلی وقت کلید خورده و همگی شما در این توطئه شریک هستید. من کوتاه امروز کف خیابان یک سری ملاحظات رو در نظر گرفتم تا در دیبیزهای آینده به صورت منسجمتر و مبسوطتری به داستان بپردازم. کلام آخر، امثال محمد رضا حیاتی ها، محمد نوریزاد ها، نوریزاده ها، سازگارا ها، اینها تمامی مهره های سیستم آنوسی یهودی هستند. در هیپنوتیزم شما و در تاراج شما شریکند و هر بار جور دیگری سناریو رو برای شما طراحی میکنند و بازی میکنند. شهامت پذیرش حقیقت رو داشته باشید و مسئولیت. بدانید این شامورتی بازی ها قرار است ختم و برداشتن چهره و ماسک و صورتک جمهوری اسلامی بشود. ما از 4 سال پیش تمام این اتفاقات رو تحلیل کردیم و به شما اجازه نمیدیم این رو به عنوان انقلاب مردمی و انسانی تر شدن خودتان بفروشید به تاریخ، به آینده. این اجازه رو به شما نخواهیم داد. اگر ماهایی در انقلاب 57 نبودیم، بگیم انقلاب 57 انقلاب آمریکایی است، خمینی رهبر یهودی آمریکایی است. دوچار توهم نشید مردم یاوه یاوه یاوه. سر ما رو بزنید، خمینی را بزنید، این کورپوریشن ایرانی را بزنید.
اون وقت حال و حکایت ما 41 سال دست و پنجه نرم کردن با این اختاپوس شیعه ایرانی یهودی نبود. داستان چیزی دیگری بود. ولی امروز صدای ما برای تاریخ خواهد ماند. امروز کارهای ما خواهد ماند. خطاب به اربابان غربیتان و بیت رهبری و سپاه پاسداران از همین امروز و سالیان گذشته راپرین کردوار سر به خود در مقابل شما تمام قد ایستاده و تا سرنگونی مطلق سیستم کورپریشن آنوسی یهود ایرانی از پا نخواهد نشست.